دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. به دنبال صداهای موندگار، این بار میریم به سراغ بانو پوران، خواننده خوش صدا. در این مورد میشینیم پای صحبت پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران. اسم این ویدیو صداهای ماندگار، بانو پوران. صداهای ماندگار، پوران و انوشیروان روحانی. تو محل ایستگاه اتوبوس، جنب اداره برق تجریش، یه دکه کوچیک عرق فروشی بود که تو فصل بهار و تابستون گروهی از کارمندای دولت به خصوص کارکنای راهن و شهرداری تو اونجا جمع می‌شدند و تا غروب آفتاب که پل تجریش صفایی پیدا می‌کرد و مردم دسته دسته به هواخوری می‌اومدند، این اجتماع گرم و صمیمی ادامه پیدا می‌کرد. در بین مشتریان دائمی دکه چند نفری بیش از دیگران احترام و آبرو داشتند که یکی از اونها مردی بود خوش‌سیما و خوش برخورد که موهای جوگندمی داشت و همه اونو آقا نبی صدا می‌کردن. آقا نبی رفیق‌باز و دست به جیب بود. رفیقاش خوب میدونستن که وقتی میگه حساب همه با منه کاملا جدیه و نباید بالای حرفش حرف زد. من آقا نبی رو از طریق مشکین که با اون آشنایی قبلی داشت شناختم. یه روز گرم تابستون که تو جستجوی آبجوی خنک بودیم، قدم تو دکه عرق فروشی گذاشتیم. با آقا نبی رو دیدیم که با دوستاش گرم گفتگوه. ما رو که دید چنان خوشحال شد که انگار سال‌هاست همدیگه رو میشناسیم. ساده و خودمونی بود و با هر کلامش جانم و عزیزم رو تکرار میکرد. از مشکین پرسیدم این آقا کیه؟ تو اون از کجا میشناسی؟ گفت آقا نبی ناپدری مهینه. منظورش مهین اسکویی بود. به تمام معنی مردی و زندگیش بدون رفیق و می نمیگذره. همون روز از اون دکه کوچیک به خونه آقا نبی که تو سرای نیاوران بود رفتیم. توی حیاط خونه پر از گل بود و درخت. بچه‌ها بازی می‌کردن. مشکین یه دختر 10-11 ساله رو به من نشون داد و گفت اون خواهر کوچیک مهینه. نمی‌دونی چه صدای گرم و دلنشینی داره. مادرش ملک خانم خواهر خانم روح بخشه. اصولاً صدا در این خانواده هنرمند ارثیه. چون همونطور که میدونید مهین همسر مصطفی هم خوب میخوند. اوایل شب قرار شد بریم سر پل گردشی کنیم. من یه ماشین فورد سواری داشتم که در زمان خودش ارزنده بود. اما هرگز نمیتونست اون همه بچه و بزرگ رو تا سر پل حمل کنه. گفتن بچه‌ها بمونن خونه و بزرگترا بریم. ولی قلب رؤوف آقا نبی راضی نشد. در نتیجه بیش از 10-12 نفر آدم کوچیک و بزرگ سوار ماشین شدن. و خواهر کوچیک با یکی دو تای دیگه تو صندوق عقب نشستن. بین راه بچه‌ها دختر کوچیک رو واداشتن تا بخونه و اون آهنگی رو زمزمه کرد که متعلق به خالش خانم روح بخش بود. تو مراجعت به خونه اسم دختر کوچیک رو پرسیدم، گفتن اسمش پورانه و علاقه زیادی به خوندن داره. چند سال بعد صفحه‌ای به بازار اومد که گفته میشد خواننده اون بانوی ناشناسه. گویا به ترغیب و تشویق آقا نبی پوران به کلاس عباس شاپوری میره و با علاقه وافری که داشته در مدتی کم مراحل ابتدایی رو میگذرونه و با چند آهنگ تازه به اوج شهرت میرسه. به هر حال موفقیت صفحات گرامافون و عشق و علاقه استاد و شاگرد کار اونا به ازدواج کشید. کمی بعد پوران به خوانندگان رادیو پیوست. اعضای شورای عالی موسیقی بعد از 1 ماه آزمایش کوتاه به این نتیجه رسیدند که صدای این تازه وارد هرچند از نظر وسعت به پای دلکش و روح بخش نمیرسه، اما از یه جذابیت خاصی برخورداره. در ضمن هوش و استعداد فراوانی در حفظ و تداوم ضرب داره. به این ترتیب در طول دهه 30 پوران قشنگترین ترانه‌ها رو که از شاپوری یا دیگران بود خوند و به زودی معروف و محبوب شد. در سال 1336 حضور یک نوازنده بسیار مستعد ولی جوان و آشنایی اون با پوران در فرم ترانه‌هایی که تا اون روز متداول بود تغییر به وجود آورد. این هنرمند کسی جز انوشیروان روحانی نبود. روحانی که پدرش معلم موسیقی بود، در کلاس استاد جواد معروفی هنرمند معروف پیانو مشق می‌کرد و با سبک و سیاق استاد آشنایی کامل داشت. پنجه شیرین اون ذوق و قریحش در نواختن سازی که در حقیقت تعداد انگشت شماری از هنرمندان عمر و زندگی خودشونو به راه یادگیری اون صرف کرده بودند سبب شده بود که در مدتی کوتاهی بین دوستا و آشنا و گروهی از هنرمندان شهرتی به دست بیاره. اما آشنایی پوران و انوشیروان چطور و از کجا شروع شد نمیدونم. گویا یکی از آهنگای اونو پوران انتخاب کرده بود و میخواست در یک فیلم ایرانی بخونه. تو پاییز سال 1336 مصطفی و مهین اسکویی در حوالی شهر مونیخ خونه بزرگی اجاره کرده بودن و تصمیم داشتن فیلم‌های آلمانی رو به زبان فارسی دوبله کنن. اون زمان دوبله فیلم‌های ایتالیایی تو روم رواج کامل داشت. مصطفی اسکویی از طریق برادرش مرتضی که در سفر شوروی با من همراه بود تقاضا کرد که من به آلمان برم و بعد از دیدن چند فیلم تعدادی از اونها رو بخریم و همونجا دوبله کنیم. ظاهراً برادر بزرگتر اسکویی‌ها اکبر روشنفکر حاضر شده بود که برای انجام این کار سرمایه‌گذاری کنه. به پیشنهاد مصطفی اسکویی قرار بر این شد که تعدادی گوینده زن و مرد و بعد از یک آزمایش استخدام کنیم و همگی رو به مونیخ بفرستیم.
وقتی آگهی منتشر شد، در حدود 20 نفر هجوم آوردند که بین 10-12 نفر مرد فقط 2 نفر قبول شدند. این 2 نفر عباس جوانمرد و علی نصیریان بودند که امروز خودشون از نامآورا و قدرتمندان صحنه تئاترند. برای مسافرت به آلمان مجبور بودم به ساواک مراجعه کنم. با اون که سپهبد بختیار رو از دوران جوانی میشناختم، بیش از 1 ماه صدور گذرنامه به طول انجامید. با سرانجام وقتی مطمئن شدن که این سفر سیاسی نیست، عازم مونیخ شدم. تو فرودگاه مصطفی اسکویی و عباس شاپوری با چند شاخه گل انتظار منو میکشیدن. انوشیروان روحانی هم بود و من برای اولین بار با اون روبرو شدم. جوونی بسیار خونگرم ولی کمی خجالتی بود که تو سالهای بعد این نقص اون به کلی برطرف شد. وقتی وارد باغ بزرگ و با صفایی که اسکویی‌ها اجاره کرده بودن شدیم، احساس کردم جز من مهمونای دیگه‌ای هم تو اونجا زندگی میکنن که این مهمونا عبارت بودند از عباس و پوران شاپوری، مادر پوران و همراه تازش آقای چه و سلطنت، خدمتگزاری که از تهران آورده بودند و بالاخره داوود خواهرزاده اسکویی. با اینکه اون خونه اتاقای زیادی داشت، ترجیح دادم که تو هتلی که به اون باغ نزدیک بود زندگی کنم. اما مشکل بسیار بزرگ این بود که اون هتل که اختصاص به فصل تابستون داشت، تو فصل پاییز نمیتونست به من سرویس کامل بده. مثلا لوله‌های آب گرم سرد بود و جز یه خدمتکار کسی دیگه ای نبود تا به داد مشتری هتل برسه. شب اول شام رو تو خونه بزرگ و با شکوه اسکویی‌ها صرف کردیم. به جز اون عده‌ای که اسم بردم، صاحب خونه‌ام که یک مرد آلمانی متعصب بود حضور داشت تا غذای معروف ایرانی‌ها یعنی چلو کباب رو بچشه. داستان چلو کباب و تهیه مقدمات اون اونقدر جالب بود که بد نیست برای شما هم شرح بدم. اول اینکه در جمع ما هنوز کسی چلو کباب تهیه نکرده بود. حتی سلطنت که به قول اسکویی‌ها همه فکر و ذکرش پسرای سفید بلوری آلمانی بودن. مشکل دوم نداشتن سیخ مخصوص کباب بود و بعد هم عدم وجود یک منقل مناسب و بالاخره عدم آشنایی ما با انواع و اقسام گوشت‌های شهر مونیخ که البته مهین اسکویی مقدار زیادی خریده بود ولی هیچکس طرز بریدن اون رو نمیدونست. با این همه مشکلات کوچیک و بزرگ کمی وقت ما رو رنج میداد. به ناچار هر کس مشغول کاری شد تا در برابر صابخونه رو سفید بشیم. بالاخره سر ساعت مقرر صاحب خونه اومد و ما گوشتای تیکه تیکه شده رو که تو پیاز خوابونده بودیم روی اجاق چدنی انداختیم و به محض اون که رنگ عوض کرد برداشتیم و لای برنج گذاشتیم. همه خاطر جمع بودیم که اون آقای آلمانی لب به این غذا نخواهد زد. اما با کمال تعجب دیدیم که تمام محتویات بشقاب و خورد و خیلی هم تعریف و تمجید کرد. از اون شب به بعد هر وقت ما با این آقا روبرو شدیم از چلو کباب گفت و حتی تقاضا کرد که ما دستور پخت اون رو در اختیارش بگذاریم. راستش بعد از گذشت 30 و چند سال من هنوز نمیدونم که مرد آلمانی راستی از دستپخت ماها خوشش اومده بود یا میخواست ادب به خرج بده. شنبه شب اسکویی‌ها ما رو به کافه رستورانی تو شهر ساحلی دیسن بردن. این رستوران رو یه خانم آلمانی نسبتاً جوان اداره میکرد و مشتری‌ها ظاهراً همه خودمونی بودن. من و اسکویی و همسرش با پوران و شاپوری و مادر پوران و همسرش آقای چه سر یه میز قرار گرفتیم. در کنار من مردی میان سال نشسته بود که از مستی سر از پا نمیشناخت. اونقدر آبجو خورده بود که صاحب بار دیگه حاضر نبود به اون مشروب بده. مرد مرتباً به مادر پوران نگاه میکرد و لبخند میزد. صاحب بار که متوجه شده بود چند بار به اون هشدار داد. ولی مرد دست بردار نبود. آقای چه همسر مولوک خانومم که سخت عصبانی به نظر میرسید زیر لب قرولند میکرد. عاقبت مرد آلمانی بلند شد و تلو خورم به سر میز مولوک خانم و شوهرش رفت. و در حالی که موهای بلند خانم رو نوازش میکرد به زبان آلمانی کلماتی گفت که معنیش این بود: بلند شو بریم بالا بخوابیم عزیزم. آقای چه همسر مولوک خانم از این حرکت مرد آلمانی ناگهان از جا پرید و یقه اونو گرفت و شروع کرد و بعد و بیرا گفتن. بعد قبل از اون که ما بتونیم اقدامی بکنیم بطری آبجو رو از روی بار برداشت تا به فرق سرش بکوبه. شاپوری و اسکویی به هر زحمتی که بود بطری رو از دستش گرفتن و مرد آلمانی رو هم صاحب بار بیرون کرد. همه سعی داشتن با آقای چه حالی کنن که حرف زدن با خانوما تو آلمان یه کار عادی و معمولیه و از نظر قانونی جرم محسوب نمیشه. ولی آقای چه دست بردار نبود و برای اون مرد حتی صاحب اون رستوران خط و نشون میکشید. از اون شب به بعد بچه‌ها هر کجا که می‌خواستن برن با آقای چه بروز نمیدادند و اونم به رفتن سینما و گردش تو خیابونا قانع بود. یه شب تو سالن هتل محل اقامت من مجلس رقصی برپا شده بود. مدیر از من خواست که همراه سایر رفقا تو مجلس شرکت کنم. نزدیک شب همه به تماشای فیلم به سینما رفتند و فقط مصطفی اسکویی و انوشیروان به هتل اومدن و ما 3 نفر به مجلس رقص رفتیم. تا نیمه شب آهنگای محلی آلمانی زدند و رقصیدند و ما تماشا کردیم. اواخر شب مدیر هتل پشت بلندگو اعلام کرد که یک پیانیست جوان ایرانی اینجاست که قصد داره یک آهنگ ایرانی برای شما بزنه. اون وقت انوش جوان پشت پیانو نشست. اول یه آهنگ کوتاه ایرانی نواخت، بعد آهنگای مدرن خارجی و حتی آلمانی زد که همگی رو دچار حیرت کرد.
کسی باور نمی‌کرد یه پسر جوان ایرانی تا این حد در نواختن آهنگ‌های خارجی مهارت داشته باشه. صاحب هتل همون شب سعی کرد تا از طریق من اسکوئی انوشیروان رو استخدام کنه، چون به گفته خودش این جوان یه اعجوبه‌ای بود و میتونست رونقی به کسب و کارش بده. جالب‌ترین اتفاقی که در این سفر افتاد، آشنایی ما با یه جوان شیک پوش و خوش سر و زبون ایرانی بود. این جوان که اسمش هوشنگ قاف بود، به همسر آلمانی داشت، به گفته خودش از هوادارهای پر و قرص پوران و از عشاق سینه‌چاک عباس شاپوری و سازش به حساب می‌اومد. تو همون لحظه اول این آقای شیک‌پوش و موقر سعی کرد تا تعدادی موتور یخچال و مقداری لوازم دیگه به ما بفروشه. اما دید به قول معروف پختن ما کار حضرت فیله. از در دیگه وارد شد و گفت میخواد به ایرانیای مقیم مونیخ خدمتی بکنه و 2 یا 3 تا کنسرت برگزار کنه. که البته این کنسرت‌ها بدون حضور پوران صفایی نخواهد داشت. شب با عباس شاپوری و اسکوئی مشورت کردم و به این مرد که با ظاهر آراسته سر راه ما سبز شده بود فکر کردم. و به این نتیجه رسیدم که قصدی جز سوء استفاده از ما و کلاهبرداری نداره. اتفاقاً چند نفر از دانشجوها که منو از قبل میشناختن این مسئله رو تایید کردن و گفتن این شخص کاری جز فریب دادن افراد تازه وارد به آلمان رو نداره. و قضیه فروش موتور یخچال هم به این صورتی که یک بیانیه از شما میگیره و قرار میشه که موتورها رو به ایران حمل کنه. اما این کار عملی نمیشد و جز مراجعه به مراجع قانونی چاره‌ای نیست. ولی در آن صورت هیچ کس نمیتونه آقای هوشنگ قاف رو پیدا کنه. 2-3 روز بعد من به آقای هوشنگ قاف تماس گرفتم و آب پاکی رو با چند کلمه ساده روی دستش ریختم و گفتم که شاپوری و پوران برای استراحت به آلمان اومدن و علاوه بر این به زودی عازم ایران خواهند شد. 1 ماه بعد از مراجعت از آلمان، یه روز جمعه که من با دوستان سر پل تجریش قدم می‌زدم، متوجه شدم که راننده یک ماشین کوریکی آخرین مدل که عینک به چشم داره برای من بوق میزنه. وقتی جلو رفتم راننده رو شناختم. اون سپهبد تیمور بختیار رئیس ساواک بود. من بختیار رو از مدت‌ها پیش میشناختم. سالهای متمادی با سید احمد طباطبایی و کشوری وکیل عدلیه و چند نفر دیگه تو کافه قناندی لاله‌زار هر روز همدیگه رو می‌دیدیم. من سر میز خودم در حالی که مطالب مربوط به رادیو یا روزنامه رو می‌نوشتم با اونها گپ می‌زدم. خلاصه اون که آشنایی ما در همین حد بود، نه بیشتر. بختیار با لحن جدی گفت قرار بود شما برای خرید فیلم به آلمان برید و حال اون که تو مونیخ با اعضای کنفدراسیون جهانی دانشجویان ملاقات کردید. جواب دادم بله، من با عده زیادی از اونها دوست هستم. علاوه بر این گروه تصادفاً تو خیابون مصطفی لنکرانی رو هم دیدم. لنکرانی به اعدام محکوم شده بود و تو آلمان شرقی به سر می‌برد. بختیار اضافه کرد چند گزارش از مونیخ بر علیه تو رسیده بود که انداختم دور. گفتم گزارش دهنده رو میشناسم، اسمش هوشنگ قاف است. از شنیدن اسم هوشنگ بختیار یکی خورد و در نهایت عصبانیت گفت این احمق مأمور ما تو مونیخه. نباید کسی اونو بشناسه. تو چطور تونستی اونو بشناسی؟ گفتم من فقط حدس زدم. 3 روز قبل از اینکه مونیخ رو ترک کنم، به همراه پوران و اسکوئی و انوشیروان روحانی به استودیو باواریا فیلم، بزرگترین استودیوی فیلمسازی آلمان رفتیم. اون روزا کرک داگلاس تو اونجا فیلم وایکینگ‌ها رو میساخت. ما با چند نفر از هنرپیشه‌ها عکسایی برداشتیم. عظمت استودیو و دستگاه اون همه ما رو دچار حیرت کرده بود. ارتفاع یکی از پروژکتورها 10 برابر قد هر یک از ما بود. دوستان این هم یک پایان دیگه. اگه به ویدیوها و خاطرات قدیمی علاقه‌مندید، ویدیوهای ما رو با دوستاتون در میون بگذارید. این باعث دلگرمی و رونق کانال ما میشه. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.